بسم الله الرحمن الرحيم حديثي تشلم در دنيا بمثل غريب باش. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. از ابن عمر رضي الله عنهما روایت است که گفت رسول الله صلى الله عليه وسلم از کتف من گرفتند پس فرمودند در دنیا چنانه باش که گویا تو غریب یا رهگذر باشی. و ابن عمر رضی الله تعالی عنهما می گفت هرگاه شب کردی پس انتظار صبح مشو، و هرگاه صبح کردی پس انتظار شب را مکن، و در حالت سلامتیت برای بیماریت عمل نیک کن، و در زندگی برای مردعت توشه فراهم کن. این را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. فایده های حدیث. فایده اول، بر احساس کردن غربت در این دنیا ترغیب نمودن تا که در آن با آن عملهای نیک آماده شود. فایده دوم، فعل معلم آن چیزی را که نظر تعلیم گیرنده را به خودش می گرداند تا آن چیزی که به او گفته می شود بفهمد. از روی گفته عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما رسول الله صلی الله علیه و سلم از کتف من گرفتند. فایده سوم، شتاب کردن صحابگان در بجا آوردن وصیت های رسول الله صلی الله علیه و سلم. فایده چهارم، فضل عبدالله ابن عمر به گرفتنش به وصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم و تشویق نمودن دیگران بر آن. فایده پنجم، بر شتاب نمودن به اجرای عملهای نیک بی تنبلی یا دیر کردن تشویق نمودن. الله سبحانه و تعالی بر ما اجرای عملهای نیک را نصیب گرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.